تو شعر هم کار کردی؟ شعر یعنی بگم؟ منظورم اینه دیوان خاصی رو شعر کردی. برای تمام این شاعرایی که 29 شاعر بودن که الان هست، تمامش اینجا هست. از فردوسی شروع میشد، هر کدومشون بخوام یه حاشیه نوشتن. بفرمایید بیت به بیتش. اونجا هم که انتقاد دارم با خط با مرکب دیگه نوشتم. شعرم از طریق نیما یوشید و این شعر سفید با قولشون یواش یواش داره باب میشد. این شعر از اون مشکلات شعر قدیم، یعنی عروض و قافیه قدیم، داشت رهایی پیدا میکرد و این خود این رهایی اجازه میداد هر کسی بتونه خودشو وارد بکنه. این که میبینی شعر از لحاظ کمی توسعه پیدا کرد واسه این بود، چون اون اصول شعر گویی قدیم داشت یواش از بین میرفت و به این ترتیب هر کسی خودشو وارد این جریان که میکرد. و این کار اینم اتفاقا من با مرحوم اخوان سالس که بود که یکی از رؤسای اینا بود، پیش من کار میکرد، یعنی تو کتابخونه ملی بود اینجا، بهش میگفتم که این شعر جدیدم اینطور رهاش کردین، اصلا از شعر گذشته یه چیز دیگه عجیبه. اینه که از این جهت میبینی شما از لحاظ کمیت خیلی جلو رفت. مترجم هم ترجمه نسبتا زیاد بود، ولی سابقا یه دستگاه فرانکلین بود اگر یادتون بیاد، اون کنترل میکرد، یعنی این ترجمه ها میرفت اونجا خونده میشد، تا حد زیادی کنترل میکردن. یکی یادم بدین منوچهر بزرگمهر بود که زبان انگلیسی میدونست، کنترل میکرد. همین راجع به تدویر چیز که مال من بود باش خیلی بحثا کردیم راجع به این موضوع. من گفتم که من اصلا در اینجا سبکمو دارم مثل سبک عطار میکنم در ترجمه، در شرح حال صوفی ها، در چیز تذکرة الاولیا شورده. این بود و از این جهت این بود، ولی خب نسبتا بد نبود استاد، یعنی داشت یواشاش این ترجمه زیاد میشد، کتابه ترجمه همونم نسبتا خوب بود. ولی آقا یک دستگاه سانسور بود خیلی مور از ماچ میکشید بیرون، یعنی من خودم به این سانسور برخورده بودم. دقت میکنی که من همه سر صداشون از این سانسور که همون تو مواقع بود، سال 1945 6 بود که در اومد جامعه نویسندگان و ملاقاتی که با بود، من خودم اسم منم هر روزشون با ملاقاتی که با هویدا کردیم و هویدا چیز بود اینا، ولی خب بیش که از بالا و اینا دستور میدادن و ساواک هم در این کار خیلی دست داشت، یعنی در سانسور و قفل کردن ذهن بچه ها و اینا خیلی دست داشت. اینا بهتون بگم، یعنی یه مقدار از بین رفتن اون حکومت به دست خودشون هم بود استاد. سختگیری زیادی از حد، زندان های بیجد، ما اونجا اینا دادگاه های نظامی شدید و این افسران برای اینکه درجه بگیرن و هر جوری که میتونستن. دقت میکنی این یکی از چیزایی که باید در آتیه اگر در ایران میشه دستگاه اطلاعاتی و ساواک لازم داریم برای اینکه خارجی درمون نفوذ نکنه. اینو مرحوم پاکروان خودش به من گفت. ولی این که اون جلوی هر فکر انسانی رو به نام چیز بگیره این ضرر بزرگی بود. اون وقت نتیجه این میشد که اینا که خارج میرفتن دیگه عکس‌العمل شدید میکردن. شعر جدید اون قدری که میتونسته به نظر من خودنماییشو کرده دیگه. دقت میکنی حالا هم دارن یه مقدار چیزه یه خود از اون سفیدی داره در میاد. دقت میکنی یه خود دارن سعی میکنن نسبتا روی شعر جدید کار کنن. مترجمن بعد چون نسل فرنگ رفته زیاد شد اومدن تهران، بیشترم ترجمه ها از انگلیسی واسه بیشترش هم ترجمه ها از انگلیسی که از امریکا میان از انگلیس میان ترجمه میکنن. حالا که به واسه گرون شدن کار و اینا اصلا و آمدن این رایانه به اصطلاح داره یواشاش کتاب اصلا به طور کلی در دنیا ور میفته. چیزای به صورت همین چیزای اطلاعاتی، دستگاه های اطلاعاتی جدید داره میاد کنار. خود در تمام دنیا هم هست. در حالی که شما بهترین چیزا رو تو اینترنت و نمیدونم رایانه و اینا میتونی پیدا کنید تا اینجا.
مترجم باید اول متن، چون الفاظی رو باید برگردونه، باید اول با متنی که میخواد کار کنه یه دور بخونه ببینه اون مطالبی که این الفاظ، این زبان روش پیاده شده چیه. وقتی شد این خیلی کمک بهش میکنه. سپس باید این مطالب رو که گرفت با زبون خودش بیاره. ولی وقتی شما نفهمیده فقط ترجمه تحت و لفظی کنی، روحو نگرفتی. اینه که ممکنه خیلی جاها ترجمه ها غلط باشه. اینه که غالبا ترجمه های اینجوریه. الان هم این جوونا میرن امریکا، میان اونجا نمیدونم فرانسه، یه زبون گارسونی یاد میگیرن، اینا کار میکنن که بسیار خوبه. شاید ممکنه خیلی چیزا گارسونی ما نداریم، زبان دیالوگ میگن، دیالوگ ها رو ما نداریم. مثلا بچه‌هایی که از این بچه‌های کوچک در امریکا اصلا یه زبونی دارن که پدر مادراشون نمیدونن، ولی خب معروف هم هست. وقتی خودشون بچه‌ها هم خودشون میان بالا اون زبون یادشون میره. دقت میکنی این تو زبون چیزی. ولی زبونی که بخواد اصالت علمی رو بدونه باید همین نظری که من دارم بس و اول بفهم مطلب یارو چی نوشته، اون روح یارو رو بگیره، بعد از اون الفاظش اینو کنه. خیلی جاها میبینی لغت معنیش اصلا عوض میشه استاد در توی ترجمه. خیلی میبینی به زور مثلا اون لغت اون معنی رو میده. اینه که خیلی موثره. در خیلی جاها با هم دیگه اختلاف پیدا میکنن. بعضی جاها هستش که اختلاف در مفهومه، دقت میکنی که یکیشون معلوم بوده متن خوب نفهمیده. بعضی جا اختلاف در همین چیز لغته، یعنی این لغت رو اینجوری گرفته، اون یکی لغت رو اینجوری گرفته. اصلا یه لغت معنیش از یه زبانی به یه زبان دیگه بره 100 جور معنی پیدا میکنه استاد. الان این چیز مقامات حریری رو دارن پیش من میخونن، اصلا لغت عرب در این نوشته دقت میکنی 100 جور تغییر کرده. شما میبینی لغت متن عربیش یه چیز دیگه است، ولی توی سبک توی نوشته واسه به جورتی ترتیب بشه فهمیده بشه. این چیزیست که قدرتش رو نویسنده به لغت میده. دقت میکنید نویسنده به لغت میده. بوعلی سینا مثلا اولین کسی که لغت فارسی رو در فلسفه آورد در دانشنامه علاییش. مثلا به مثلث گفته سه گوشه، در حالی که به نظر میگفت سه ضلع بهتر بود. به سه گوشه نه، حرف اون سعی‌تره، ولی که سه ضلع ممکن هم دیگر قطع نکنم، ولی سه گوشه که میاد مجبور هم دیگر قطع کنم. ولی این چیزا رو باید سرش مراجعه کرد. اگر مترجمی داشته باشیم که بتونه روح اون نوشته رو بیاره، اون به نظر من مترجم حریص نیست. چنانکه شما نمیتونید شعر سعدی یا شعر حافظ هزارها ترجمه به فرنگی شده، یا اونجایی که رباعیات خیام و فیتزجرالد ترجمه کرده با ترجمه های دیگر، زمین تا آسمون فرق داره. این رباعیات خیامی که فیتزجرالد ترجمه کرد، هر چی من خواستم با خود اون رباعی پیدا کنم نیست. روح رو گرفته به زبان در آورده. امام جمعه زمان رضا شاه سید دکتر حسن امامی، این هم عربی خوب میدونست، هم روسی خوب میدونست، عربی هم از فرانسه. گفت ما از فرانسه اومدیم تهران، تازه بود داشتن قانون مدنی رو می نوشتن. رئیسش مرحوم فاطمی یکی از مجتهدین درجه اول و عضو دیوان عالی تمیز بود و این با نهایت قدرت میگه. گفت ما یک متن رو از زبان یک قانونی رو از زبان فرانسه ترجمه کردیم فرستادیم. این خونده بود به دفترش، بعد زیرش نوشته بود به مترجم بگین این دوتا ماده رو غلط ترجمه کنیم. گفت وقتی اومد ما مثلا فرانسه نمیدونست، ما خوندیم بعد متن دفتری گفتیم بله ما غلط ترجمه کردیم. بعد ترجمه درست کردیم رفتیم، بعد اجازه خواستیم پیشش رفتیم گفتیم آقا شما از کجا فهمیدید؟ گفت کسی که اون دو تا ماده بالا رو بنویسه این دو تا ماده پایین این نمی‌نویسه، جوری دیگه نمی‌نویسه. از اون ایناست که و اون چقدر شریفی هم بود. اون قانون مدنی ما رو نوشتن، به قدر خوب قانون مدنی نوشتن و پولی هم که گرفت که چیز داد بود در اهل قوم بود، یه چیز مریضخونه ساخت برای قومی‌ها.
معلوم که اگر ترجمه خیلی زیبا باشه و در ضمن خیلی هم سعی شده که متن ترجمه بشه، این نورون علی نور دیگه. ولی عمده به نظر من اصل اینی که متن واقعی ترجمه بشه، زیبایی فداواس بشه. ولی اگر نشد نباید متن و فدای زیبایی کرد. دقت میکنی اینی که خیلی موثر. ما الان تو کانت گرفتاریم دیگه، قدری پیچیده است، یه چیزایی است که به ذهنمون رسیده و این بخوام به فارسی براشون در بیارم خیلی مشکل. آقای انواع الان گرفتاریم همین است. اینجا هفته یه دو روز بحث میکنیم روش سر همین جهاز دیگه. و ببین تو میگی یه جمله میدونی چیه؟ یعنی این بهش فرنگی میگن پروپوزیشن یا پروپوزیشن، یعنی قضیه عبارت از یه موضوع و یه محمول. حسین کاتب است. حسین میگن موضوع، کاتب رو میگن محمول. فرنگی اینو میگه سابجکت، اون یکی میگه پردیکیت. حالا ما میاد که کانت میگه که تو میتونی بگی انسان کاتب است و بعدم میگه حالا این محمول گرفتی. محمول چیه؟ میگه گاهی محمول از ذات خود موضوع گرفته میشه و خود موضوع حمل میشه. میگی انسان تعریفش حیوان ناطق. میگی انسان ناطق است، محمول از ذات موضوع گرفته میشه. اینو بهش میگه آنالیتیک، یعنی تحلیلی. ولی یه جایی دیگه نه، میز سبز است. درسته؟ میز و سبز دو مفهوم مختلفن. اینا هست، ولی چرا نمیتونیم بگیم میز دیوار است؟ اینو میگن جملات سنتتیک، ترکیبی. دقت میکنی این اساس فکر بشریه که چه جور میشه که دو چیز رو میتونی تطبیق جمع کنی ولی دو چیز رو نمیتونی تطبیق کنی. و از اینجا قضیه آنالیتیک رو میذاره کنار. تمام اینجا اینه و اینجا بحث بزرگی است که اتفاقا بوعلی در 1000 سال پیش همین مطالب براش گیر آورد. گرفتین چی میخوام بگم؟ مثلا شما میتونی بگی چراغ نور سفید است ولی نمیتونی بگی نور کوه البرز است. متوجه هستی؟ این ترکیب این دوتا چگونه شده؟ این تمام این مشکلات اینجا هست که دیگه باید مسائل فلسفی دیگه ترکیب میشه. متوجه هستی؟ اما در ترجمه باید خیلی مواظب مطلب بود. غالبا مترجمین استاد سخت گرفتار چیز دیگری میشن، اون زبانی میشن که ازش ترجمه میکنن. این باید دست یه ویراستار بده که اونجور دیگه تحت سلطه نباشه. میتونه خیلی لغت‌ها رو جانشین اون بکنه، همون مفهوم برسونه، در این حال زبان روزم داشته باشه. اینا عرب ها میگن احماز، با الف و ه و تی و میم و الف و زا. احماز ببین که شتر وقتی که مدتی که علف شیرین میخوره دلش میخواد بره یه جای علف چیز رو بخوره، علف شور رو بخوره، یه خار شور رو بخوره. اینو میگن احماز، احمزه. اون وقت الان عرب یعنی چیزها عرب ها میگن در چیز باید یه حالت احمازی پیدا بشه. این نویسنده از این خار بره و اون خار بیفته، مزه حقیقی رو تو هر دوتا اون مزه حفظ بشه در هر دو. اینه بله، این کار راست میگی، یه قریحه میخواد. نسل جدید خیلی کم به زبان فارسی، یعنی به زبان اصیل فارسی وارد باشه. یعنی عربی هیچ نمیدونه که نمیتونیم زبان فارسی رو از عربی جدا کنیم، یعنی از عربی جا افتاده، نه اینکه عرب بریم بشیم. اینو نمیدونیم و نه متن قدیم هم نخونده. با این من که میگم باید متن جدید باشه، متن جدیدی که متکی بر متن قدیم باشه. متوجه هستین؟ یه راهی رو شما واسه بفهمید بیاین تا اینجا، راه و نفهمونده از اینجا بخوام شروع کنید پشتوانه ندارید، بک‌گراند به قول فرنگی ها ندارید. این بک‌گراند که نداشتین چیز سوسی میشه، چیز نمیتونه، جوابگو نمیتونه باشه. دقت میکنید؟ نه، در یه چیزی هست و در نقد اولین کسی که نقاد باشه اولا خیلی مشکله کسی بتونه
نقاد صحیح باشه همواره باز چیز درونی خودش رو تو نقدش میاره. خیلی مشکل باشه بی‌طرف بودن نقاد. دقت میکنی؟ و بله به قول شما باز در نقادی یعنی برای انتقاد کردن که حتما باید کارهای انتقادهای که غربی ها میکنه. همین الان این کانتی که ما میخونیم متن آلمانیه دیگه، این به وسیله 5-6 نفر الان انتقاد میشه. پالسون نمیدونم وایهینگر فلان اینا متوجه هستین که هر کدومشون در یه مورد کانت این نظر رو دارن، این فکر رو دارن. اینه که برای نقادی غربی رو بدونه بعداً نقادی کنه. و به نظر من اصلا واسه دوره یه کلاس نقادی گذاشت که نقد چه رشته بکنن، چه رشته چیز کنن. قریب هم بوده. این قدمای ما هم خیلی در چیزاشون هست که میگه قال فلانون، یعنی و قیله، و من در جواب یا اسم یارو هم نمیشه قیله میگن، مخصوصا در کارهای دینی، چون پای دستورات شرعی می آمده خیال میکردن مثلا که این دستور داده و خلافه. مثلا از این جهت مسئله قال و قیل زیاد بوده. قدیم خیلی سعی میکردن این موضوع مراعات بکنن، البته در رشته خاص خودشون. این حرف شما کاملا صحیحه. درباره نقادی واسه ما یه مدت نقاد صحیح پیدا کنیم که ترجمه ها رو ببینن، به قول شما انتقاد صحیح بکنن، چیز در بیارن. با نویسنده های ما درباره تاریخ هم آزادی ندارن که مطالب تاریخی خودتون هم تو بدون اینکه چیز باشه بنویسن. شامسور تایخان امیرکبیر رو ناصرالدین شاه کش. 2 تا تاریخ در اون، یکی ناسخ التواریخ سپهر بوده، یکی روضة الصفا چیز بوده، هدایت بوده. هر 2 تاشون از ترس اون چیزی ننوشتن. یکی نوشتون امیر تقی خان فوت کرد یا هم چیزی. بعد از 30 سال بعد یه چیزی نوشت حقایق، چیزی که یه دفعه زمان مظفر ناصرالدین شاه چاپ شد، بعد چیز جدیدن هم دارن چاپ میکنن. اون وقت اون شرح کشتن امیر کبیر و اینا رو بشه بوده. این در این مورد استاد خیلی مؤثره به اینکه چگونه جامعه با این کار برخورد کنه. اگر برخورد خوب بکنه میترجم کنه، ولی خودشو چیز نمیندازه. بله با وجود که خود ناصرالدین شاه سخت پشیمون شده بود. تا الان در کتابی داره در میاد راجع به این انجمن آثار ملی، اونجا من نشون دادم، از منم یه چیز خواستن نشون دادم که حتی ناصرالدین شاه تا آخر عمرش که رفت بود به عراق از خواجه محسن عراقی خواسته بود که بره حضابه، دهی بوده که میرتقی خان از اونجا برخواسته. بعد از 40 سال بعد از کشتن اونو خواسته و بچه‌هاش یعنی خانواده رو کمک مالی کرده. اینا همیشه حسرت می‌خورد از این جنایتی که کرده، ولی خب این کار گذشته بوده. ولی که ادبیات ما خود ایرانی هم نمیشه. شما کجا میتونید یه متن ادبی چیزو بیارید؟ شما هم الان گفتم که پای تلویزیون یارو صحبت میکرد، من اصلا ماتم بود که چگونه میتونی اینجور حرف بزنی. متوجه هستین؟ این اصل مهمی است که روسو خیلی خوب گفته، مثلا در کنترکت سوسیالش و بعدم در اعترافاتش. ادب هر جایی میره که آزادی باشه استاد. آزادی نباشه ادب نمیتونه بره. دقت میکنی؟ اینه چیز زمان تزارها این بعضی از چیزای چون تزاریست مورد حمله واقع شده بود. بعد از اون یه نویسنده که کارش هم به فارسی ترجمه شد، نویسنده قوی هم نبود. این زندان چیز بود، سیبری بود، زندان اونجا بود. بعد از اون اومده بود اینجا، با شروع کرد به نوشتن. بعد از اون می‌بینی که تزار بهش نوشته بود، گفت بود قربان دیگه من این راهو خسته شدم برم و برگردم، اصلا دیگه لازم نیست من چیز بنویسم. ادبیات جای پیش ادبیات ها اونی که بیان کننده یه مطلب باشه، ولی کار ریاضی اشکال نداره. گرچه الان هم مثلا چیزای علمی هم چیزای فیزیکی هم الان بعضی موارد که کارهای خیلی خاص فیزیکی هم چیز میشه، جنبه های نظامی پیدا کرده دیگه.
متوجه هستین جنبه‌های الان جنگ بین امریکا و چین همینه دیگه. این ترامپ میگه غالب کارهای بزرگی که ما در صنعت میکنیم اینا میان فرمول میگیرن تو کشور خودشون پیاده میکنن و بعد اصلا ایرادش به اونا اینه که تا حدی هم به نظر من حرفشون صحیحه. از این جهت که این مسائل هست که باعث میشه که یه چیزی خوب نتونه پخش بشه و بحث بشه. این در حرام نیست، از قدیم هم بوده. واعظان چین جلوه در محراب و منبر میروند چون به خلوت میروند آن کار دیگر میکنن. این کار دیگر هزار معنی داره، دقت میکنی؟ این چرا گفته ترسیده دیگه چیز کنه، در قدیم هم بوده. این یعنی هر جا که ایدئولوژی پیاده شد برخلاف اون ایدئولوژی احساس بشه میزنن اون کسی که اینه، مگر اون ایدئولوژی بره تا نباشه. این در اسلام چقدر تکفیر بی خود کردن و همین بوعلی سینا رو مگه نمیدونیم تکفیرش کردن.